فراموش نکنید که کمک بکنید. این استودیو خرج دارد عزیزان من، خرج. خب پول باید بدیم که این استودیو چراغایش روشن بمانه. علیس آن جنگجو که در صف رزم او بر لب روح القدس زمزمه لافتا عشق علی مشتعل در نفس اهل دل، ذکر علی متصل بر لب اهل دعا. کیست وصی نبی آنچه به خم قدیر به آیه بلغش خدا مدیحت سراست به امر